سلام کنم به جامعه هنرمندان که کمر همت هستن، که بر هارمونی و تناسب و توازن و تقارن این عالم از کوک در رفته اضافه کنند. زناربندان معبد زیبایی همت کردند که در عالم شادی تولید کنند، چون هارمونی به قول هگل لحظه های هارمونی لحظه های شادیه. هرچی ما بتونیم بر هارمونی، بر تقارن، بر توازن، بر تناسب، بر ارتباط، در خور بودن، انسجام، خیلی لغت هست هم در زبان فارسی هم در زبان اروپایی، کانسیستنسی، کامپتیبیلیتی، بالانس، ریلیشن، دیزاین، طرح، پترن و هرچی که ما بتونیم عالم رو از خاوس، کیوس یعنی پریشانی و هیولا و آشفتگی بیاریم به عالم هارمونی و تناسب، این کاریست کردنی. در کار یار باش، چون یارم این سیمتریه. Thou great symmetry، ای سیمتری نامتناهی، ای توازن و هماهنگی نامتناهی که حضرت حقه و همه هارمونی ها از او سرچشمه گرفته. در کار یار باش که کاریست کردنی، توصیه حافظ اینه. و هنرمندان در کار یار هستن، در کار اتصال و پیوند هستن، برخلاف اون کسانی که یقتعون ما امر الله به ان یوصل، میبرند آن چیزی رو که خداوند گفته بپیوندید. برخلاف اونها، اینها ایجاد پیوند و دوستی و ارتباط میکنن. دو نفر که در یک نمایشگاه نقاشی همدیگر رو میبینن با هم مهربون میشن، با هم دوست میشن. چه بسیار آدم ها که در جای نامناسب همدیگر رو میبینن دشمن هم میشن. یه شاعر انگلیسی میگه که اگر من و او اول بار در یک میخانه همدیگر میدیدیم، حالا میخانه عشق باشه، همدیگر میدیدیم با هم سلام میکردیم و چه جام ها که به سلامتی هم مینوشیدیم. اما دریغا که ما در میدان جنگ هم دیگر دیدیم. من به او نگاه کردم خصمانه، او به من نگاه کرد، من به او نشانه گرفتم، او به من نشانه گرفت و من او رو کشتم. چرا؟ هیچی، چون در اونجا هم دیگر دیده بودیم، چون یه نقاشی نمایشگاهی ترتیب نداده بود که ما اونجا هم دیگر ببینیم. هر یک نمایشگاهی که تشکیل بشه یه میدان جنگ کم میشه، یک نزاع و کشمکش کم میشه، چون اونجا جای دوستیه، نگاه میکنن به هم، یه نگاه میکنن به نقاشی، نگاه میکنن به هم دیگه و با هم دوست میشن. چه بسیار دوستی ها از همین جاها سرچشمه گرفته. قهوه خانه های قدیم منبع الهام دوستی ها و پیوند ها بود، برای اینکه توش ادبیات بود. دور هم به یه مناسبتی جمع میشدن، نقال داستانی میگفت. بنابراین سلام کنیم واقعا به جامعه هنرمندان که در معبد این عالم درهم و دینار وقف نکردند، یک قطعه زمین وقف نکردند، یک ساختمانی وقف نکردند. قدیمی اومدن وقف میکردن دیگه، یه چیزی رو از کوچیک تا بزرگ. من خودم در کاشان یک پیسوز مسی خریدم که روش نقش و نگاری داشت و اینا، ولی سیاه شده بود. بعد گفتم اینو در یه جای دیگری بدم سفید بکنن. دادیم سفید کردن، هم نوشته هایی روش پیدا شد. روش نوشته بود که لعنت بر پدر و مادر کسی که این وقف امام حسینه، که این رو ببره و کاری دیگه باش بکنه. حالا ما کلی پول دادیم اونجا خریدیم. پیسوز وقف میکردن، ولی خوشا مردمی که خودشونو وقف کردن، وجودشونو وقف کردن، گفتن که من تمامی هستیم رو شش دنگ در قباله می نویسم که من وقف شادی و زیبایی و خوبی هستم. من میخوام که بر میز در این عالمی که این همه ظلم هست، جور هست، ظلمت هست، تاریکی هست، ناموزونی و نامتناسبی هست و همه چیز از کوک افتاده، من میخوام یه خورده اندازه وجود خودم عالم رو موزون تر بکنم.
اصلا اگر هر کسی رسالتش این باشه وقتی از این عالم میره عالم رو یه قدری موزونتر ترک بکنه از اون عالمی که درش وارد شده، صحیح سعادت او. بسم الله هنرمند با بسم الله دیگران فرق میکنه. بسم الله هنرمند، هر قومی بسم اللهشون یه معنایی داره. اون قاضی وقتی میگه بسم الله الرحمن الرحیم، اون وجه عدالت خداوند رو در نظر میگیره، وجه قهاریت او، جلال او در نظر میگیره. هنرمند وقتی میگه بسم الله الرحمن الرحیم، رحمت و جمال و زیبایی و هارمونی رو در نظر میگیره. یعنی من به نام او و به خاطر او میخوام کار بکنم. و این که گفتن art for the sake of art، بعضی ایراد میگنن نه، هنر باید برای مردم باشه. هنر برای هنر یعنی چی؟ توجه ندارم به اینکه هنر وقتی برای هنر باشه برای مردم خواهد بود. اگر من خودم رو وقف زیبایی کردم، گوش به حرف شما نمیدم که مثلا این سطح هنر بیارم پایین و متناسب، بلکه شما رو میخوام بیارم به اونجا برسونم. بنابراین هنر رو به خاطر زیبایی، به خاطر خدا در حقیقت، به خاطر جمال ابدی، نه به خاطر هیچ چیز دیگری. این بسم الله هست که تلسمات بسیاری و دیوهایی که بر سر راه ما هستن اینها رو از میدان بیرون میکنه. جادوگرانی هستن که نمیذارن تا هنرمند میاد کاری بکنه الا من خطف الخطفه. هنرمند دریافت میکنه از عالم بالا، اشراقاتی داره و اون اشراقات هست که اضافه میشه. وگرنه طبیعت که هست برای خودش، ما خود درخت رو میبینیم دیگه، چیزی زیباتر از یه درخت که تو نمیتونه بکشه که. ولی هنرمند اشراقات خودش رو اضافه میکنه. این که ارسطو گفته که هنرمند مقلده، بعضی هم ایراد میگیرن که آقا این حرف چی میزنی شما، برای اینکه نمیدونن مقلد چیه. هنرمند مقلد شهود درونی خودشه، فطرتش رو که با فطرت دیگران فرقش اینه که شفافتر و آشکارتره، لطائفی میبینه در اونجا که حتی طبیعت رو بر طبق اون درست میکنه. اون خانومی که میشینه ابروش درست میکنه، از روی چی درست میکنه؟ میدونه از کجا میدونه؟ از روی چی درست میکنه؟ یعنی یک شهود درونی داره آدم از اینکه این اینجوری باید باشه، اون اونطوری باید باشه. ما خودمون یه چیزی رو میکشیم میریم عقب، میایم جلو، میگیم این خوب نیست، یه خورده بعد از این طرف میکنیم. از رو چی؟ از رو اون درست میکنیم. حتی طبیعت رو نگاه میکنیم، اینجاش خوب نیست، این باید به این صورت بیاد، استایلایز میکنیم، پرفکتش میکنیم. و از اون ما تقارن ها میآفرینیم که در طبیعت نیست. ما قالی خلق میکنیم، ما دیزاین های بسیار عجیب خلق میکنیم و مارک هویت انسانی رو میزنیم روی هنر، روی نقاشی، روی موسیقی. درسته که بتوون صدای رعد و برق و آب و همه اینا رو میشنوه، ولی تمام اینها رو به اضافه اون گوهر انسانی که نقطه اوج هارمونی در آفرینش هست، به اضافه اونا تحویل میده. شعر معروفی هست از درایدن انگلیسی راجب خلقت جهان، میگه که from harmony، from heavenly harmony، از یک هارمونی آسمانی این عالم پدید آمد. و این هارمونی چطور شد که عالم رو پدید آورد؟ عالم قبل از او آشفته و پریشان، در نزاع مشت بر هم می‌زدند از ابلهی، به قول مولانا. تمام ذرات در اپوزیسیون و در تخالف با هم دیگه بودند. ناگهان یه صدای شنیده شد در عالم، صیحتاً واحده. ای بسا حالا بعضی از اون صیحه واحده میترسن که در سوره یاسین آمده. اون صیحه واحده همون هارمونیه. یه وقت میبینی آدم یه صدایی میشنوه که هوش از سرش میپره، پرواز میکنه، میره به طرف او. این صدا که آمد، تمام ذرات هر کدوم صف کشیدن و روبوسی کردن. تمام کائنات با هم با اون هارمونی روبوسی میکنن و پیوند برقرار میکنن. اونجا این هارمونی همینطور فرکانسش ادامه پیدا کرد تا در وجود انسان به کمال رسید. انسان نقطه کمال هارمونی آفرینش. بنابراین اگر که همت ما در عالم مقصور بشه بر اینکه بیفزاییم بر هارمونی و هارمونی های درون خودمون رو بشناسیم و اونها رو بیفزاییم به هنر، اون وقت دیگرانی که فطرتشون قباری گرفته
یا آب رو به قول مولانا گلالود کردن، برمشوران تا شود این آب صاف. البته اون عکس ماه و عکس اختر و اون حوری و پری و اینها همیشه طالع هست. این آب صاف نیست، اون هنرمند صاف شده میگیره نقش رو. هزاران نقش ها بینی خلاف رومی و چینی، اگر با دوست بنشینی ز دنیا و آخرت غافل. اون میگیره بعد منتقل میکنه. بنابراین یعنی فطرت های دیگران رو بیدار میکنه که تو اینی، تو اون نیستی. هنرمند مهمترین وظیفش اینه که آدم ها رو به خودشون نشون بده که ببین عزیز من تو اینی، اگه هرچی کسر داری باید جبران بکنی. تو به این خوبی هستی، این موزیک من برات میزنم، این نقاشی رو برات میکشم، تو اینی. بنابراین اخم نباید بکنی، اون قیافه چه گرفتی. هنر تعلیم اخلاق، بزرگترین تعلیم اخلاق هنره که تو این هارمونیا رو ببین، این تناسبات رو ببین، این قشنگی ها رو ببین و شرمنده باش از این که ببین حالا عکس خودت ببین چه کار داری میکنی، چه عربده ها میکشی، چه کار عجب غریب میکنی. من میام صدای، به قول اون هنرمند میگه، من میام صدای حمار رو که گفتن انکر الاسواته، من برای سمفونی میکنم که تو حذف بکنی. این کامیل سنسان این کار کرده، صدای پرنده، صدای چرنده، صدای کانگرو، اینا رو در اون سمفونی باغ وحشش عرضه کرده. آدم حیرت میکنه که این چطور حس کرده شیر رو تبدیل به سمفونی کرده. هیبت شیر و عظمت و ورود او به جنگل، شما تصور کنید یه شیر وارد جنگل شده، بعد دوتا کانگروی خیلی شیطان و چابک اونا هم دارن از اون بر میدون، اینا رو هم با پیانو زده کنارش. بعد اون طرف عرض میشه که پرنده ها دارن از آشیانشون یواش یواش میان بیرون، اونا رو هم مجسم کرده. بعد یه حماری وسط این معرکه در وسط دشت، اونم داره بر خودش آواز میکنه، اونم داره شکو شکایت میکنه از دست این بشری که ببین ما رو به چه روزی انداختن، اسیر کرده اینجا، آخه من چه جور میکردم، از صبح ما رو میکشونن اینجا اون طرف بعدم هر چی خواستن، من هیچ شکایتی، به قول نظامی گفت چون بچه شکایتی ندارن، امید عنایتی ندارن، سازن بدان قدر کیابن. اون چیکار بکنی؟ ای جوش زیاد بکنی، کم بکنی، هیچ حرفی ندارد بزن، فقط سرش به آسمون بکنی، عرعری بکنی که خدایا به داد ما برس از این اشرف مخلوقات. اینا رو همه رو گرفته، ولی در وجود خودش، در اصافی وجود خودش و تقلیدی که کرده اونجا تبدیل کرده اینا رو به سمفونی. برای این بتوون و موزارت و اینها طبیعت رو شنیدن، ولی یه چیزی ورای طبیعت و برتر از طبیعت و در عالم مثال اینها سیر کردن، یک موسیقی آفریدن که به قول یکی از شاعران معاصر، زمین بهشت موسیقیه. یعنی در بهشت ما روی موسیقی راه میریم، اینقدر لطیفه اونجا، زمینش خاک و گل و سنگ و اینها نیست. حالا این هارمونی که امشب موضوع بحث ماست و سیمتری و تقارن، من کجا میرسم که حق سیمتری رو، حالا یکی از این واژه ها رو انتخاب بکنه آدم، سیمتری رو ادا بکنیم، در حالی که کنگره ها گذاشتن، کنگره های جهانی و شخصیت های بزرگی از سراسر جهان اومدن راجع به سیمتری بحث کردن، و متاسفانه ما هنوز در دانشکده های هنرمون من نشنیدم که دو واحد درس سیمتری باشه. من پیشنهاد میکنم که این درس رو بذارم برای همه رشته های هنر، حتی به نظر من برای همه رشته هایی که در غیر هنر، در فلسفه، در ادبیات، سیمتری یه چیز جهانی، جزء امور عامه است. یکی از بحث های امور عامه در فلسفه، بحث های امور عامه به بحث های میگن که راجبه یه موضوع به خصوصی نیست، همه در همه چی فضولی میکنه، مثلا بحث وجوب و امکان و امتناع، واجبه، ممکنه یا ممتنه، هر چیزی ممکنه اینطوری باشه، هیچ مربوط به یه رشته خاصی نیست، علت و معلول در همه جا وارد میشه. تقارن هم همینطوری، یکی از این بحثایی است که بحث وحدت و کثرت در هر چیزی وارد میشه، در ریاضیات وارد میشه، در ادبیات وارد میشه، در هنر وارد میشه، و در هر کجا یک سلسله ظهورات و بدایعی داره. بنابراین اساس بحث ما امشب همون بحث وحدت و کثرته، منتها با تکیه روی تقارن به خصوص در هنر و بالاخص در نقاشی و ادبیات.
خب بحث وحدت و کثرت از کجا شروع میشه؟ وحدت حق مطلقه، وحدت یعنی بود، کثرت یعنی نمود. وحدت یعنی حق، کثرت یعنی باطل. وحدت یعنی وجود، کثرت یعنی ماهیت. اون ابن کمونه که خیال کرده بود دو تا خدا، گفته بود من ثابت میکنم که اشکال ایجاد کرده بود که اگه دو تا خدا باشه چه اشکالی داره که متباین به ذات باشن دو تا خدا و دو تا واجب الوجود. فکر نکرد آخه چطور واجب الوجود دو تا بشه، دوئیتش به چیه؟ ماهیت نداره که. اصل کثرت رو نمیشناختن اون ابن کمونه، برای اینکه فرق بین وحدت و کثرت نمیذاشت. کثرت راه پیدا نمیکنه در واجب الوجود که بخواد دو تا بشه، سه تا بشه، چهار تا بشه. کثرت مال ماهیته. بنابراین اون وجود یکی بیشتر نمیتونه باشه اصلا، وجود رو نمیشه فرض دوئی درش محاله. بنابراین یه حقیقت هست در عالم، اینو ما مکرر محور اصلی صحبت ها بوده که یکی بیشتر معتقد نباشین، یه حقیقت بیشتر نیست در عالم. به قول عطار این قصیده واقعا کمتر کسی، همه راجع به وحدت و کثرت صحبت کردن، ولی عطار اون قصیده معروفه: ای روی در کشیده به بازار آمده، خلقی بدین تلسم گرفتار آمده، غیر از تو هرچه هست سراب و نمایش است، غیر از تو هرچه هست سراب و نمایش است، که اینجا نه اندک است و نه بسیار آمده. اینجا حلول کفر بود اتحاد هم، چون بعضی میگن خداوند رابطش با عالم چیه؟ آیا خداوند حلول کرده در عالم؟ آیا خداوند با عالم متحده؟ اتحاد هم باز معنی دویی داره، اتحاد یعنی دو تا چیز بوده با هم متحد شدن، اتحاد هم کفره، حلول هم کفره. جن نیست که بیاد تو عالم که وارد بشه که. اینجا حلول کفر بود اتحاد هم، که این وحدتیست لیک به تکرار آمده. بحریست ساخته غیر ساخته ز موج، از موجهای خیش، یه دریایی داره موج میزنه، این شده ماسوالله، ماسوالله وجود نداره، همون بحر داره موج میزنه، این موجا رو کرده ماسوالله، اسمش رو گذاشتن ماسوالله. ابریست عین قطره عددبار آمده، همون بارونا که میاد همون ابر است، منتها حالا اینجا دارن میشمارن یکی یکی براتون تکرار میکنن، یک دو سه چهار قطره قطرش کردن، ولی همون اونه. و بنابراین این بحث وحدت در تمام کلاس های هر رشته ای به نظر من لازمه که گذاشته بشه که اصولا وحدت چجوری تبدیل به کثرت شد و کثرت چگونه دو مرتبه میتونه ما رو به وحدت هدایت بکنه. یک حرکت مستمر در عالم هست، علت دوام هر جا برین از واحد به کثیر، از کثیر به واحد، این اصلا نظام عالم حرکتی است از واحد به کثیر و از کثیر به واحد. منتها واحد وقتی که وارد کثیر میشه یک چیزهایی از اون وحدت رو با خودش میاره، اون میشه سیمتری، بالانس، دیزاین، طرح، انسجام، پیوستگی، تناسب، اینا عوامل وحدت بخش به اون کثرت. یعنی وقتی که اون واحد میاد و در کثیر متبلور میشه و 18,000 عالم خلق میکنه از اون سر و سر ذات خودش، عالم اسرار خلق میکنه، اون وحدتش با خودش میاره. خداوند وقتی اومده در عالم وحدت شو به خودش آورده، به هم جهت رو هر چیزی دست بزنیم مارک وحدت داره. و در این حال که عالم اینقدر متکثره، اینقدر ظاهرن پریشانه، اینقدر آشفته است، ولی استراکچر داره، استراکچر ماده رو شن. هیچ اگر هیچ تقارن و تناسب دیگری نباشه غیر از خود استراکچر ماده، اون که نمیشه ازش بگیرین که شما هر چی میخواین باد بزنین پریشان بکنه، این از این طرف بره از اون طرف بره، ولی حداقل چیزی که میمونه استراکچره. اصلا خاوس وجود نداره، خاوس یه فرض یا هیولا، هیولا که در فلسفه ارسطو میگن، وجود خارجی که نداره که مثلا یه چیزی ماده ای ما داشته باشیم که صورت نداشته باشه، کو ماده بدون صورت،
هر ماده‌ای باشه استراکچر داره، تناسب داره، این داره دور اون می‌گرده، اون داره دور این می‌گرده، این داره به طرف اون حرکت می‌کنه. تمام استراکچر و دیزاین و طرح، به همجد دیزاین و طرح و سیمتری و تقارن و بالانس و اینها معنی خدا میده، حضور خدا رو اعلام می‌کنه. هر کجا شما تناسب دیدین فوراً یاد می‌افتین که اینجا هستش. رد پای اون واحد در کثیر تبدیل میشه به صورت‌های گوناگون. و صورت که ارسطو میگه جهت وحدت اشیا هست، صورت به چی صورت پیدا میکنه؟ یه تابلو به چی وحدت پیدا میکنه؟ اگر شما یه تابلو رو نتونین بگین که این یک تابلوه، معلوم میشه که متکثر هنوز و هنرمند کار خودش رو انجام نداده. هنرمند در حقیقت به عنوان خلیفت الله همون کار رو میکنه. یعنی هنرمندم وقتی که نزول میکنه در عالم کثرت، عالم کثرت یعنی رنگ، هنرمند حالا یه چیزی وجودش گرفته، میخواد مثلا گویا میخواد یه حرفی بزنه در عالم، دلش سوخته، دلش عاشق شده، یه پیوندی پیدا کرده، یه حقیقتی رسیده، مثل ویلیام بلیک دیده که فرشتگان چگونه از آسمان میان پایین و سر سرنوشت آدم ها اثر میذارن، اینا رو دیده، حالا میخواد بکشه. وقتی میخواد بکشه اون واحد رو که در دلش هست کثیر میکنه، دیزاین میشه، طرح میشه، منحنی میشه، مستقیم میشه، راست میشه، کج میشه، تمام اینها. ولی دو مرتبه یک یونیفاینگ المنت، عناصر وحدت بخش، اینتیگریشن، یعنی تمام اینها رو تبدیل میکنه به اینتیگر، یعنی عدد واحد، تمام اینها رو یکی میکنه. اون عامل وحدت بخش توسط هنرمند مثل روح، نفخت و فیه من روحی، اگه من رنگا رو بریزم اینجا و پخش بشه اینا، این یه چیزی بیجانی. ولی هنرمند نفخت و فیه من روحی، خداوند هم از روح خودش در ما دمید، هنرمند هم میدمه در جسم بیجان ماده، در جسم بیجان فرکانس های صوتی، در جسم بیجان ترکیب رنگ ها، در جسم بیجان حرکت خط ها، در اینها میدمه، مثل حضرت مثل جبرئیلی که میدمه در مریم. مریم استعداد و قابلیت، رمز استعداد و قابلیت حضرت مریم. و اون مسیح اون لطیفه الهی است که توسط هنرمند در حامله میکنه این تابلو رو. از این تابلوها هیچی نیست، کسی درش ندمیده، زنده نشده هنوز، مسیحی درش به دنیا نیومده. آن مسیح عشق را دانم که میدانی کجاست، با کسی که از عشق او بسته است زناری بگو. ما همه عاشق اون مسیح هستیم، اگه اون مسیح نباشه لطف و زیبایی و ملاحت و همه اینها رخت بر میبنده. پس این یونیفاینگ المنت رو باید شناخت. یکیش سیمتریه. سیمتری اینقدر معانیش گسترده است که از یک معنی کاملا مبهم که هیچی نمیفهمیم شروع میشه، میاد پایین تا میرسه به یه معنی که ما یه خورده میفهمیم، بعد دو مرتبه از اونجا دور میشه، میرسه به طرف معانی که ما اصلا نمیفهمیم. اصلا همه چیزا همینطوره. هر کانسپت، هر اندیشه که شما شروع بکنه، مثلا هنر، هنر یه مفهومیست کاملا مبهمه، از یه عالم ابهام میاد، از عالمی میاد که عالم تناقضاته، عالمیست که به هیچ وجه آدم نمیتونه اونجا اصلا حرفی بزنه، جز حیرانی و پریشانی چیزی نیست اونجا. پریشانی البته رو، نه اون پریشانی آشفتگی. اما وقتی که هنرمند میدمه در اون ماده و او رو زنده میکنه و جان میبخشه و زیبایی رو خلق میکنه، در حقیقت رسالت هنری خودشو انجام داده. حالا تقارن عرض میکردم که از یک نقطه مبهمی میاد و میاد دو مرتبه یه جای آشکار میشه. اونجایی که آشکار میشه همه میفهمن اینه که یه گلدو میذارن این وسط، یک چراغ میذارن این طرف، یه چراغ میذارن اون طرف. این تقارن بایلترال سیمتری، تقارن آینه، تقارنی که یک محور تقارن داره راحت، یه چیزی این طرفه به همون فاصله، یه چیزی هم اون طرف، یه نوع اکویلیبریم. اکویلیبریم اگر خوب دقت بکنید در تمام این کلماتی که گفتیم مثل بالانس و پروپورشن اینا، یه عدد یک هست، یه اکوی و برابری و مساوی هست.
اکویلیبریم، یعنی این دوتا وزنشون با هم مساویه و دوتا یک بالانس بین اپوزینگ، بین نیروهای متخاصم، این این طرفه اون اون طرفه. حالا در اعداد هم شما میبینید که وسط صفر اگه محور قرار بدین، محور مختصات قرار بدین یا نقطه مختصات، چون محور میتونه یه نقطه باشه، میتونه یه خط باشه، میتونه یه سطح باشه، میتونه یه حجم باشه، یعنی ما میتونیم نسبت به یعنی اون محور تقارنمون هر کدوم از اینها میتونه باشه. اون وقت وقتی که این دوتا متساوی شدن این طرف اون طرف، این اولین معنی است که ما از تقارن درک میکنیم. و این معنی یه مقداری زمینی که خیلی هم خوبه، ولی در هنر نبایستی که به طورت کامل ظاهر بشه. سیمتری چیزی نیست که باید بهش رسید، سیمتری چیزیست که باید ازش فاصله گرفت. این هم یک از عجایبه که شما که گفتیم باید سیمتری رفت راق سیمتری، بله، ولی سیمتری رو باید زیر بنا گذاشت و از سیمتری حرکت کرد جدا شد. یعنی هنرمند کسیست که سیمتری رو نگاه میکنه و سیمتری رو میشکنه. خلاقیت شکستن سیمتری. و شما سیمتری کامل در طبیعت اصلا نمیبینید. هر چیزی دیدین که سیمتری کامل داره بدون یعنی مرده. فقط یه چیز مرده ممکنه سیمتری کامل داشته باشه که تازه اونم 100% سیمتری کامل نیست. ولی اگر دیدین مثلا گل‌های درست می‌کنن، گل‌های مصنوعی خیلی مرتب و منظم‌تر از طبیعت، آدم می‌فهمه این که این گل طبیعی نیست. چرا؟ برای اینکه خیلی زیاد از اندازه برگا رو درست متوازن درست کرده. برگ درسته که سیمتری داره، ببر درسته که سیمتری داره، تایگر برنینگ برایت این دی فارست اف دی نایت، اما در این حال یه تفاوت‌هایی داره. و اون خود ما هم همینطور متقارن هستیم، ولی اگر خوب دقت بکنید چشم چپ و راست با هم مساوی نیست. این جراحان میگن که ما یکی از مشکلاتمون با خانم ها همینه، اینا میان بینیشون عمل بکنن بعد میاد میگه چشم چپ هم کوچیک شده. این که ما اول عکس میگیریم، ما اول عکس میگیریم که خانم شما چشمتون همینقدر بوده، خیال میکنن که دو چشم کاملا مساوی نیست. اون بعدن خیلی دقت میکنن، اون وقت میبینن که آره چشمش کمی کوچیک شده، اینا در صورتی که از اول همینطور بوده. تقارن رو چون هم معنی مرگ میده تقارن و خوب نیست، وقتی که کاملا متقارن شد معنی سکون، معنی گاهی جاودانگی و معنی ارچبت که استاتیک، یعنی بی حرکت و بی تحرک بودن، اینا رو الغا میکنه و اینها در هنر خوب نیست. و همجد هنرمند یواش یواش از سیمتری دور میشه، ولی همونطور که از سیمتری دور میشه یه چیزای دیگری رو جایگزین میکنه، بالانس میذاره جاش. مثلا درست اینا اندازه‌هاشون مساوی نیست، ولی لااقل وزنشون مساویه. اینجا یه مقدار رنگ میذاره، یه مقدار این طرف یه چیزی دیگه میذاره، ولی اون چیز ممکنه خیلی کوچیک‌تر باشه، ولی رنگش بالانس ایجاد میکنه. اگه توازن ایجاد نکرد لااقل پروپورشن ایجاد میکنه، به یه نسبتی دور میشه. اگر نسبت ایجاد نکرد یک عنصر دیگری رو کانسیستنسی ایجاد میکنه، اینتیگریشن، که این به اون وصل میشه، اون به اون وصل میشه و اینا رو در مجموع به هم پیوند میده. به هر حال به تدریج از سیمتری دور میشه تا اینکه یه وقتی دیگه نمیفهم اصلا سیمتری، ما دیگه نمیفهم که این سیمتری داره یا نداره. یعنی سیمتری معنی وسیع هارمونی، خود هارمونی هم معنیش کاملا روشن است، یه معنی کاملا روشن داره. هارمونی یعنی این با این در یه چیزی مشترکه. وقتی میگن این رنگ هارمونی داره با مثلا نارنجی با زرد، چرا؟ برای اینکه هر دوشون در زرد مشترکه. آبی با بنفش هارمونی داره، برای اینکه هر دوشون در یه چیزی مشترکن. و این اشتراک در موسیقی هم همینطوره. در موسیقی هم وقتی میگن سول با دو میخونه هارمونی داره، به خاطر اینکه توی اون دو که میزنن یکی از فرکانس‌های فرعیش سوله، بنابراین این سول که شما میزنین اونو تقویت میکنه و گوش آدم احساس میکنه که این با اون هارمونی داره. اما اگر یه چیز دیگری باشه هارمونی نداره، تناسب نداره. هارمونی از اینجا شروع میشه، ولی یواش یواش میبینید که اخلاق و دین و فلسفه و ادبیات و اندام انسانی میگن هارمونی، که دست آدم هارمونی داره، بدن آدم هارمونی داره. بعد میبینید که هارمونی دیگه اون معنی محدود رو نداره، بلکه خود سیمتری هم همینطور میگن این عالم سیمتریکه،
منتها سیمتریش فقط سیمتری بایلترال نیست، سیمتری دیگه میره مفهوم انسجام و اینتگریشن و مفهوم کامپتیبیلیتی، یعنی با هم خوندن و این چیزا رو پیدا میکنه.